بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند. درس امروزی ما برادرای محترم یکی از درس‌های بسیار اساسی و مهم در سویچینگ ما داریم که مربوط به سویچینگ میگیره برادران، که درس ویلن است یا ویچوال لن، که برادرای محترم یکی از موضوعات و یکی از برادرای عزیز پوینت های بسیار اساسی و مهم در سویچینگ است. یعنی وقتی که ما و شما سویچینگ میکنیم، یعنی مطلب از این که عملیه های سویچینگ انجام میتیم، پس تنظیم ویلن ها بسیار مهم و بسیار اساس است. یک و دوم برادرای محترم، به خاطر ایجاد سکیوریتی بالا، به خاطر ایجاد محیط خوب سکیوریتی برادرای عزیز، ما از ویلن ها استفاده میکنیم که ویلن ها خوبتر و درستتر زمینه ایجاد نمودن سکیوریتی یا زمینه اداره و عیارسازی سویچ برای ما و شما چی میکنه برادرها؟ ایجاد میکنه. یکی ویلن چی است و با چی منظور استفاده میکنیم و بعضی موارد اساس مهم دیگه برادرها ما یک و یک در پرزنتیشن دیسکس میکنیم و میخوانیم. VLAN یا Virtual LAN. A VLAN is a logical grouping of network users and resources connected to administratively defined ports on a switch. برادرای محترم، VLAN در حقیقت یا ویچوال لن برادرها یعنی تقسیم بندی پورت های سویچ با پورت های مختلف، با گروپ های مختلف، یعنی تنظیم نمودن پورت های از با بخش با پورت. صحیح است نه انشاءالله؟ در حقیقت برادر عزیز یعنی این یک عملیه منطقی است، یک لاجیکال گروپینگ است، یک گروپ بندی منطقی است که برادر عزیز ما و شما سر پورت چی انجام میتیم؟ سر پورت های سویچ که ما و شما برادر عزیز یعنی پورت های سویچ چی میکنیم؟ مثلا یک سویچ دارای 24 پورت است و ما میتونم که اگر 4 پورت تقسیم کنم نه 6 4 24 6 ویلن مختلف ما میتونم از این تنظیم کنم و در هر ویلنش 4 پورت تنظیم میکنم. این خود از این زمینه خوب سکیوریتی و زمینه خوب با حساب تنظیم برادر عزیز شبکه استفاده میشه که ویلن خودش خاصتا برادر عزیز به خاطر تقسیم بندی و به خاطر برادر بخش و به خاطر پورت نمودن چی از برادرای محترم اینمی برادر عزیز چی؟ البته یعنی موضوع اساسی برادرها در اینجا این است که در اینجا موضوع اساس یعنی گفتیم که تقسیم نمودن یا به حساب پورت نمودن چی از برادرها اینمی پورت ها برادرها عزیز در سویچ است. یعنی مطلب از این که هر پورت نمایندگی از یک هست میکنه، هر پورت نمایندگی از یک یوزر میکنه، هر پورت نمایندگی از یک ریسورس میکنه که ما با تنظیم ویلن ها یعنی ریسورس ها را، یوزر ها را و اینمی آدرس ها را برادر عزیز چی میکنیم؟ تفکیک میکنیم، جدا میکنیم به خاطر ایجاد خوب سکیوریتی. دوم، ability to create a smaller broadcast domain within a layer to switch inter-network by assigning different ports on the switch to different sub-network. برادرای محترم، یگانه برادرای عزیز فوکال پوینت دیگه ویلن و یگانه کاربرد دیگه که ویلن چرا زیادتر استفاده میشه اویی است که یک دومین بزرگ، یک گیره‌بار بزرگ، یک رش بزرگ برادر عزیز، یعنی یک برادکاست دومین برادر عزیز چی میکنه؟ با برادر عزیز چی؟ با شبکه های خورده، یعنی مثل عزیز که برادر عزیز یک شبکه بزرگه
شما به شبکه‌های خردریزی سب نتورک چی کنیم برادرها؟ تقسیم کنیم. یعنی یک شبکه 24 پورته یا 48 پورته شما او را برادرها 4 پورت تقسیم میکنین. هر پورت از یک نتورک باز تشکیل میتونه. هر بخش از هر ویلن از یک نتورک بوده میتونه. یعنی به وسیله ویلن شما میتونید که یک شبکه بزرگتانه، یک محیط بزرگتانه برادرای عزیز چی کنین برادرای عزیز؟ با محیط بسیار خرد و تقسیم و پارت چی کنین؟ برادرها دیستریبیوت کنین تا ای که شما بتانین خوبتر و درستتر کنترل، منیج، اداره، مانیتور و سکیوریتی تطبیق کنین. که کل از اینا تنظیم نمودن ویلن سر برادرای عزیز لیر 2 سویچ، یعنی سر سویچ های لیر 2 چی میشه برادرای عزیز؟ تطبیق میشه. نه سویچ ها ما دو نوع سویچ داریم. یک سویچ های عادی لوکال است، کمپانی های تی پی لینک و دی لینک و لینکسس تولید میکنن. یکی سویچ های لیر 2 یا سیسکو. ببخشید برادرها که در حقیقت ما تطبیق ویلن ها در چی میشه؟ در اینمی لیر 2 سویچ ها. سوم، frames broadcast onto the network are only switched between the ports logically grouped within the same VLAN. برادرها میگه frames broadcast onto the network are only switched between the ports logically grouped within the same VLAN. برادرها وقتی که شما ویلن ها را تنظیم میکنین، وقتی که شما ویلن ها را ایجاد میکنین، ترانسمیشن یا ترافیک یا فریم برادرای عزیز بینشان برادکاست نمیکنه تا وقتی که اینا چی نباشن برادرها؟ زیر سیم ویلن چی نشده باشن؟ تنظیم نشده باشن. یعنی موضوعی است برادرها وقتی که شما ویلن ایجاد میکنین، یعنی چندین ویلن تنظیم میکنین، عیار میکنین، این به معنای ازی است که شما علمه قدر نتورک برادرها چی کرده میتونین؟ یعنی ایجاد کرده میتونین، یعنی نمایندگی از تعداد نتورک دمو سویچ میشه که چقدر نتورک تو چی کردی؟ با حساب فعال ساختی، ایجاد کردی یا ای که کریت کردی. یعنی موضوع در اینجایی از برادرای عزیز که بعد از ایجاد نمودن ویلن ها باز ویلن های مختلف با هم ارتباط یا کمیونیکیشن برقرار کردن نمیتونن و فریم فقط برادرای عزیز بین او برادرای عزیز ویلن های قابل انتقال است که اونا زیر سیم ویلن چی شده باشن برادرها؟ تنظیم. مثلا یک ویلن ما به نام MCC جور میکنم و به داخل MCC 4 هوست است یا 4 پورت هم است. این 4 پورت بدون کدام مشکل با هم میتونن با ارتباط برقرار کنن. عیناً یک ویلن دیگه به نام CCNA جور میکنم، دوام 4 پورت است، اما CCNA با MCC با CCNA به شکل مستقیم باز نمیتونن که ترانسمیشن یا سند ریسیو انجام بده. میگه by default no hosts in a specific VLAN can communicate with any other host that are members of another VLAN. by default یا با مجرد که شما ویلن ها را تنظیم میکنین، ایجاد میکنین، هست یک ویلن، یوزر یک ویلن، کامپیوتر که در یک ویلن وصل است، او با هست دیگه ویلن، با کامپیوتر دیگه ویلن، با یوزر دیگه ویلن ارتباط برقرار کرده نمیتونه تا وقتی که ما چی نکنیم؟ for enter VLAN communication unit router. باز به خاطر ایجاد روابط بین از این ویلن ها، گرچه سویچ یک سویچ است اما وقتی که تو ویلن جور کنی باز نمیتونه که کامپیوترهایی که در یک ویلن است با کامپیوترهایی که در ویلن دیگه است ارتباط برقرار کنه. پس به خاطر ایجاد ارتباط، به خاطر ایجاد کمیونیکیشن، به خاطر ایجاد روابط بین از این ویلن ها باز برادران ما از وسیله زیر نام راوتر استفاده میکنیم. به خاطر انتر ویلن کمیونیکیشن وی یوز راوتر. ما از راوتر استفاده میکنیم تا که ویلن ها را با هم وصل بسازیم، کمیونیکیت بسازیم و ارتباط. سوال باشه؟ نه سوال اینجا؟ خب برادر میایم به صفحه بعدی. میگه VLAN provide
broadcast control on layer 2 switches. ویلن ها خب برادرای عزیز یکی از فوایدش همیست که برادکاستینگ ما را کنترل میکنه. عملی برادکاستینگ چی میکنه برادرها؟ دیستریبیوت میسازه، یعنی کم میسازه. یعنی موضوع اساسی از این است که برادرای عزیز برادکاستینگ چی میشه؟ کم میشه. خب برادرای محترم، پس گفتیم که موضوع اساسی از ایجاد ویلن به خاطر کنترل نمودن و کم ساختن برادکاست است و همچنان کنترل برادکاست دومین در سویچ است. سویچ های لیر 2. Basic concept of VLAN is to divide the ports into the logical groups. Each group represents its own VLAN. خاصتا مخصوصا و برادرای عزیز به خاطر کدام مقصده که ما از ویلن استفاده میکنیم وی است که ما چطور بتانیم که اینمی برادرای عزیز یک سویچ پورتایش با چندین برادرای عزیز چی بخشای یا پورتای منطقی یا با گروپ های منطقی بخش تقسیم کنیم و هر بخش هر گروپ از او با خود کمیونیکیت میکنه، با استای خود ارتباط برقرار میکنه، با پی سی های خود ارتباط برقرار میکنه. When we divide the ports into different logical groups, so the group just communicate with its own contents, ports or PCs. یعنی وقتی که ما و شما ویلن ها را ایجاد میکنیم و در ویلن ها پورت ها را آیدنتیفای میکنیم، پورت ها را به حساب معرفی میگیریم، موضوعی که در اینجا از اوی است برادرها که هر ویلن، هر یوزر ویلن، هر پورت که در ویلن است فقط با پورت ها، یوزرها، کامپیوترهایی که در ویلن است با او ارتباط داره، با دیگرها ارتباط و کمیونیکیشن. سوال باشه برادرای محترم، انشاءالله که موضوع ویلن گرفتیم و فهمیدیم که ویلن کارش چی است و در کدام حالت ها ما ویلن باید کلیک کنیم. صحیح است انشاءالله؟ زیادتر برادرها در بانک ها، در ارگانیزیشن ها، در کمپانی خاص استفاده میشه. مثلا یک ویلن جور میشه فقط بر بخش آیتی دیپارتمنت. مشخص است که از پورت اول تا پورت 10 آیتی دیپارتمنت است. دو کمی امی اچ آر دیپارتمنت خدا بکشه کمی کیبل خدا پرت هیچ کار نمیکنه. آیتی کمی پرت کار میکنه. چرا مشخص کرد که این پورت چی است برادر عزیز؟ آیتی. و فقط کسایی که در آیتی است اونم نمیتونن. باز ما حساب سکیوریتی را هم خواندیم که در هر پورت ما میتونیم یک مک آدرس مخصوص آیدنتیفای کنیم، به غیر از اون مک آدرس دیگه پارتی کار نکنه. و کسایی که در ویلن آیتی است با اچ آر و کسایی که در اچ آر است با آیتی مستقیما ارتباط برقرار کردن نمیده تا که ما اینا را انتر ویلن کمیونیکیشن توسط راوتر بینشون چی نکنیم برقرار نسازیم. بسیار برادر سکیوریتی خوب داره. متوجه باشید. خب برادر بعضی مواد اکسترا انفورمیشن در اینجا راجع به ویلن داده. هر قدر که کانسپتتان کلیر شود به فایده تان است برادر. هر قدر که معلومات بگیرید خوب است. چرا که در تطبیق براتون آسان میشه. در تطبیق براتون چی میشه؟ ساده میشه. Mega VLAN implementation combines layer 2 switch and layer 3 routing technologies to limit both collision domains and broadcast domains. برادر ویلن خاصتا به خاطر از این تطبیق میشه که یک جا بسازه سویچ های لیر 2 را با لیر 3. در لیر 2 خب برادر عزیز سویچ استفاده میشه و در لیر 3 راوتر استفاده میشه و بخصوص خاصتا مخصوصا کار ویلن ها یک جا ساختن وسایل لیر 2 با وسایل لیر 3 به خاطر کنترل نمودن، به خاطر کم ساختن، به خاطر لیمیت نمودن چی است برادرای محترم؟ کولیژن دومین است یا رش یا گیربار که در مشابه است که ویلن ها میتونه اینمی رش و گیربار با یک جا ساختن تکنولوژی برادرای عزیز لیر 2 لیر 3 کم شد. Mega VLANs can also be used to provide security by creating the VLAN groups according to function and by using routers to communicate between VLANs. صحیح است انشاءالله. پس موضوع اساسی در اینجا چی است برادر عزیز؟ ویلن ها خاصتا که استفاده میشه به خاطر ایجاد یک سکیوریتی خوب، به خاطر تنظیم یک سکیوریتی خوب و همچنان
خاصتا برادر عزیز شما میتونید وقتی که گروپ بندی و صف بندی کنین، باز شما میتونید برادرای محترم هر گروپ یک مخصوص فانکشنالیتی خاص بتین، یک وظیفه مخصوصه بتین که برادر قن ویلن آیتی تو فقط اینی کارا رو میکنی، ویلن اچار تو فقط اینی کارا رو میکنی، هر ویلن مخصوص کارش باشه. باز به خاطر ایجاد روابط بین از ویلن های آیتی اچار و ادمین، باز شما چی میکنین برادر عزیز؟ وسایل لیر 3 استفاده میکنین، یعنی راوتر. A physical port associate is used to implement VLAN assignment. A physical port associate is used to implement VLAN assignment. یعنی بخصوص برادران ما از پورت های فیزیکی استفاده میکنیم، از پورت های فیزیکالی که در سویچ از برادر عزیز به خاطر تطبیق نمودن ویلن و به خاطر برادر عزیز تطبیق نمودن عملیه های ویلن سر پورت های فیزیکی سویچ برادر تطبیق میشه. Communication between VLANs can occur only through the روابط یا ارتباطات فقط و یگانه برادر عزیز برقرار میشه توسط چی؟ توسط راوتر. This limits the size of the broadcast domains and uses the router to determine whether one VLAN can talk to another VLAN. برادر محترم، این عملیه یا این برادر عزیز ترمینولوژی را که ما و شما انجام میدیم، این خود از چی میسازه برادر عزیز؟ لیمیت میسازه یا محدود میسازه. چی را برادر عزیز؟ برادکاستینگ ما و شما. برادکاستینگ ما و شما را، یعنی یگانه مقصد زیادتر سر این برادکاستینگ 10 دفعه ما میشه تکرار کنیم. خود چرا؟ که یگانه فوکس ویلن سر میست که برادکاستینگ برادر عزیز از بین میبره و بخصوص برادر عزیز بازم موضوع دیگر که برای ما گفته که ما از راوتر ها استفاده میکنیم تا که یک ویلن با ویلن دیگه کمیونیکیت کنیم، یک ویلن با ویلن دیگه ارتباط برقرار کنیم، یک ویلن با ویلن دیگه کمیونیکیشن برقرار کنیم. Note: This is the only way a switch can break a broadcast to me. بازم براتون گفته هیچ تا که دل خدا خالی نکنه نمیمان که میگه خاصتا کار ویلن میست که برادر عزیز یگانه راه از بین بردن برادکاست دومین در سویچ ها ایجاد ویلن ها است که هم رش هم گیروار هم برادکاست دومین شما از بین میبرین، میتونید که یک محیط یک سیستم خوب چی کنیم برادر تنظیم. سوال باشه برادر انشالله که یک چیز گرفتیم. خب برادران میم سر ویلن اوورویو. ویلن اوورویو برادران محترم چی هست؟ یه برادر عزیز سناریو رو برای ما مشخص کرده که یک میبینیم، پس دوباره برادر سرزی ما دسکس میکنیم. خب برادران محترم سعی کنید در اینجا یک مثال برای ما و شما داده. مثلا فرض مثال تکهت ما در نظر میگیریم. نه تکهت برادرای عزیز فرض مثال مثلا موضوع در اینجا است که یک سویچ این بلدینگ تکهت است برادرها، این منزل اول است، منزل دوم است، منزل سوم است. کل از اینا باز با یک سنترال برادرای عزیز چی؟ کل از اینا برادرای عزیز با یک سنترال سویچ چی است؟ وصل هستند. صحیح است ان شاء الله. موضوع در اینجا چی است برادران؟ موضوع در اینجا این است که یعنی سعی کنین برادرها اینجا ما دیپارتمنت های مختلف هم داریم، مثل دیپارتمنت سلز، دیپارتمنت اچ آر، دیپارتمنت انجینری برادرای محترم، صحیح یا انجینیرینگ. اینا رو موضوع در اینجا چی است برادرای عزیز که برادرها یعنی در حقیقت برادرها ویلن خودش یک سگمنتیشن بسیار خوبه برای ما و شما چی میکنه برادرای عزیز؟ ارگانایز میکنه. یعنی یک سگمنتیشن یعنی مطلب ازی که ما میتونیم که برادرای عزیز فرض مثال با پورت با بخش مختلف چی کنیم، با سگمنت های مختلف سویچ دیستریبیوت کنیم و یا ای که تقسیم کنیم. فلکسیبیلیتی یعنی برادرای عزیز قابلیت فرض مثال یعنی اطمینان و قابلیت برادرای عزیز چی از برادرای عزیز؟ یعنی ما میتونیم که فرض مثال یک فلکسیبیلیتی خوب بین چندین ویلن برادرای عزیز تنظیم کنیم. سکیوریتی
یا سیستم محافظتی که خاصتا ما به خاطر تطبیق یک محیط خوب سکیوریتی برادر عزیز چی میکنیم؟ البته استفاده میکنیم یا به حساب مشخص میسازیم. و بخصوص گفتیم ویلن خو برادکاست دومین، اگر به یک سیستم باشه و مثلا سویچ ثرد فلور هم با سویچ مرکزی وصل شود، سکند فلور هم با مرکز وصل شود و فرست فلور هم با مرکز، این خود از یک برادکاست دومین برادر در اینجا ارگانایز میشه. بدون از این که برادر عزیز ما و شما کدام چی کنیم؟ کدام تقسیم بندی کنیم یا که کدام برادر عزیز چی بسازیم؟ ویلن اگه انجام ندیم برادر یک برادکاست دومین است. چرا؟ مالتیپل برادر عزیز سویچ در اینجا با هم وصل است. این حال به خاطر کم ساختن و از بین بردن برادکاست دومین پس بهتر است که ما و شما ویلن ها را ایجاد کنیم و به خاطر هر دیپارتمنت برادر ما و شما یک ویلن چی میکنیم؟ مشخص میکنیم. مثلا ویلن چی است برادر عزیز؟ ویلن سلز، ویلن اچ آر و ویلن انجی یا انجینیر برادر عزیز ما و شما ایجاد میکنیم، مشخص میکنیم که باز برادرها ای خودش به خاطر از بین بردن و به خاطر کم ساختن برادکاست دومین و همچنان به خاطر ایجاد یک محیط خوب سگمنتیشن و یک فلکسیبیلیتی خوب و یک سکیوریتی خوب برادرها ما و شما چی میکنیم؟ ویلن ها را ایجاد میکنیم، تنظیم میکنیم و مشخص میکنیم. سوال باشه؟ نه سوال؟ خب برادر، هیستوری برادر موضوع اساسی که سویچ داره یا برادر عزیز مهم گپ کی است ما از سویچ استفاده میکنیم چی است برادر محترم؟ میگه 11 host are connected to switch. فکر کنید که 11 host به سویچ وصل است، به می سویچ مرکزی. all from same broadcast domain. کلگی به یک سویچ وصل است، کلگی در یک broadcast domain با هم وصل است. need to divide them in separate logical segment. و ما ضرورت به این داریم که هر کدام از اینا را یا اینمی هوستا را به بخش‌های مختلف، به سگمنت‌های مختلف و به برادر عزیز سگمنت‌های مختلف چی کنیم؟ تقسیم کنیم. پس به خاطر این قسم یک عملیه را انجام دادن ما معلوم دار است که از چی؟ از ویلن باید استفاده کنیم. ویلن زمینه از این ایجاد میکنه که ما بتانیم این هوستا را به بخش‌های مختلف چی کنیم برادران؟ تقسیم کنیم. های برادکاست ترافیک ریزنز. برادر چی چیزها باعث ایجاد های برادکاست ترافیک میشه؟ یعنی چی چیزها؟ آر یادت رزولوشن پروتکل برادر عزیز یک نوع رزولوشن است، طوفان است که صورت میگیره. DHCP باعث ایجاد از این میشه. سپ یک نوع پروتکل است برادر عزیز که استفاده میشه، پروتکل های به حساب داخلی است که یعنی به خصوص وقتی که سرویس ها رو شما فعال میکنیم. X Windows یا نت بایوس که اینا باعث ایجاد طوفان یا رزولوشن میشه. در چی برادر عزیز؟ در سویچ که برادر عزیز باعث ایجاد برادکاست ترافیک و اینمی نام میشه. اینمی پروتکل ها یا اینمی سرویس ها را که ما شما چی میسازیم؟ فعال میسازیم. یعنی موضوع اساسی و موضوع مهم در اینجا چی است برادر عزیز؟ در اینجا این است که ما ویلن استفاده خاص به خاطر از این میکنیم که اگر امی عملیه ها یا امی دلایلی که به خاطر ایجاد برادکاست ترافیک میشه اینا را ما محدود هم بسازیم که با وسیله ویلن ها ما میتونیم که برادر عزیز چی کنیم؟ این عملیه را موفقانه تطبیق کنیم و ایجاد. پس باز هم وظیفه ویلن بر ما یک ذره مشخصتر و واضح‌تر است. خب برادرها در اینجا definition البته برای ما در definition چی میگه؟ میگه logically defined community of interests that limits a broadcast domain. میگه نظر به این هیستوری که ما براتون نشون دادم در اینجا definition ما پس میتونیم بگوییم که در حقیقت logically defined community of interests that limits a broadcast domain یعنی به شکل منطقی برادر عزیز ما شما یک broadcast domain into separate step network چی میکنیم؟ تنظیم میکنیم. lane are created on the software of switch. برادر مهم برادر
عزیز گپ اساسی که در اینجا هست مهم است نه شما کلتا هر کدام تا نوبه در برای ما مهم است عزیز مهم صحیح است ان شاء الله. پس موضوع در اینجا چی است؟ میگه لین are created on the software of switch. سویچ هم مانند برادر عزیز راوتر آیویس داره و هر عملیه ویلن که انجام میتین داخل چی انجام میتین؟ داخل اینمی سافتش. All devices in a VLAN are member of the same broadcast domain and receive all broadcast. میگه all device in a VLAN. تمام برادرای وسایلی که در یک ویلن وصل میشه شامل یک برادکاست دومین خود همون مخصوص خود میشه و کل از اونها یک برابر صلاحیت و یک برابر ترافیک ریسیو میکنن. مهم نیست. میگه the broadcast by default are filtered from all ports on a switch that are not member of the same VLAN. میگه the broadcast by default are filtered from all ports. میگه برادکاست عملی برادکاستینگ صورت میگیره بای دیفالت از کل پورتا برادر عزیز فیلتر میشه، از کل پورتا رو در بر میگیره از switch that are not member of the same VLAN. وقتی که برادرای محترم چی نشن؟ وقتی که برادرای عزیز یعنی ما و شما اونمو سویچ یا فرض مثال اونمو سویچ ما یعنی مطلب از اینکه وقتی که ما و شما کدام ویلن مثلا مشخص نداشته باشیم ویلن تنظیم نکنیم خب بلمون یک برادکاست دومین می باشه و ترافیک از اون فیلتر میشه به تمام پورتایی که در یک سویچ هست. یعنی ما که عملی برادرای عزیز ویلن هم ایجاد میکنیم که تایی که بتانیم برادرای عزیز امی عملی ترافیک هم برادرها مشخص بسازیم که کدام ویلن با کدام ویلن و کدام پورت با کدام پورت بتانه که ارتباط برقرار کنه و یعنی که مشخص. این بود دفنیشن. سوال باشه برادرای محترم. اساس خب برادرای محترم درس امروزه رو ما میجه پایان میتیم. چرا؟ به خاطر از که باز این موضوعات سکیوریتی شه و موضوعات منیجمنت شه و بخش ویلن پورت اینا را برادرای عزیز باز ما در ویدیوی بعدی انشالله دیسکس میکنیم. درس امروز ما ویدیوی امروزه را برادرای محترم نمیجه به پایان میرسانیم. تا ویدیو درس های بعدی شما را به خدای پاک میسپاریم. شاد و موفق کامیاب باشین و من الله توفیق.